میرسیم به elocutionary force. ما در کلامی که به کار میبریم پشت سرش فشاری ممکنه باشه، ممکنه نباشه، ممکنه زیاد باشه، کم باشه. یعنی ما گفتار رو به کار میگیریم، ممکنه یه چیزی رو به دیگران تحمیل بکنیم، ممکنه نکنیم و اینها همین درجات فورس یا فشاری هست که پشت گفته ما هست. این رو میگیم elocutionary force. The effect the speaker wants to create on the addressee. حالا این تأثیری که میخوایم بذاریم چقدر هست، فشار داره یا نداره، مجبور میکنه طرف مخالف رو برای انجام کار یا نه، این میشه چی؟ elocutionary force. حالا در اینجا it's hot in here، این جمله گفته شده به جای open the door. میبینید که elocutionary forceش خیلی کم هست، یعنی شنونده رو وادار نمیکنه که حتما این کار رو بکن، ولی به هر حال بهش میفهمونه که ها اینجا گرمه، بس پنجره رو باز کنید. Elocutionary force depends on the context. ببینید الان از اول که شروع کردیم پراگماتیکس رو گفتیم، کاربرد زبان در بافت و بافته های مختلف فیزیکی و کلامی رو در نظر گرفتیم و حالا خیلی موارد رو که الان بررسی کردیم همشون کانتکست دیپندنت بودند و این elocutionary force هم متکی به بافت هست. خب اون قسمت تموم شد، میاییم به سوالهای کنکور مال سال 97. Which of the following is true؟ چند تا جمله داده و میخواد ببینه که کدومش درسته کدومش نیست، یعنی یکیش باید درست باشه، سه تاش نادرست. A statement that can be said to be true or false is a performative. نه، این تعریف پرفورماتیو نبود. ما گفتیم به محض اینکه بیان میشه به زبان میاریم پرفورماتیو ورب رو، کار انجام میشه، کنش اتفاق میفته و این نه راست و دروغ بودنش نیست. ممکنه من بگم قول میدم این کار رو بکنم ولی نکنم، به زیر قولم بزنم. در هر صورت performative verb هست، چه من قول درست داده باشم چه نادرست، چه حفظش بکنم چه نه. وقتی گفتم قول دادم یعنی قول دادم، بس این true نیست. The elocutionary act is performed via the communicative force of an utterance. اون elocutionary act و elocutionary force که داشتیم میگه اتفاق میفته این کنش کلامی با توجه به اون فشاری که پشت سرش هست از نظر ارتباطی. این میتونه درست باشه، یعنی elocutionary act با elocutionary force ارتباط داره. Based on speech act theory, the only linguistically interesting function of language is making true or false statements. ما وقتی راجع به کنش کلامی یا speech act صحبت کردیم گفتیم با این زبان ما کارهای مختلف انجام میدیم: informing, requesting, questioning, promising, apologizing. تنها statement نیست که
ما به کار میگیریم، کارهای دیگه ای هم هست. Perlocutionary acts are acts which have an effect which is an intended but not necessary consequence of performing the elocutionary act. نه، perlocutionary این بود که ما میگیم و intend کردیم و حاصل کلاممون میشه perlocutionary act. Which of the following is not a perlocutionary verb؟ خب فعل رو به کار میگیریم، کاری باید انجام بشه و حالا در کاربرد این فعل ها نگاه بکنید، این نات رو هم دقت بکنید. یعنی 3 تا از اینها پرلاکیوشنری باید باشه، یکیش نباشه. convince، ما وقتی کسی رو متقاعد میکنیم، آره یه کنشی اتفاق میفته، یه نتیجه ای داره، طرف متقاعد شد. persuade هم مثل convince هست، اینم باز متقاعد میشه، کار انجام میشه. سرپرایز میکنیم طرفی رو، باز یک حاصلی داره این فعل ما. این 3 تا میبینید حاصل داره انجام میشه، ولی forbid هنوز کار انجام نشده، ما شما رو منع میکنیم این کار قدغنه، این کار رو انجام نده، بس perlocutionary نخواهد بود که حاصلی داشته باشه. Which of the following is a case of presupposition؟ خب پیش انگاشت رو گفتیم. پیش انگاشت گوینده یه چیزی رو فرض میکنه پیش خودش و بر اساس اون پیش انگاشت خودش حرفی میزنه. حالا ببینیم کدوم یک از اینها بر اساس جمله‌ای که گفته شده واقعا presupposition هست. Possibly the king of France is bald. There is a king of France. presupposition هست که پادشاه انگلیس، پادشاه فرانسه وجود داره و پادشاه تاز هست. The president was assassinated. The president is dead. این presupposition نیست. The president is dead نتیجه این عمل هست، نه اینکه این جمله گفته شده بر اساس اینکه ما پیش‌فرضمون این هست. Mary broke the window broke، این هم در واقع مثل همینه. The president is dead, the window broke، این نتیجه گفتار هست، presupposition نیست. John hit Kim was hit by John، اینا هم paraphrase هستند، presupposition نیست. پس همون شماره 1. پیش‌فرض اینه که تو فرانسه پادشاه داریم و اون پادشاه بالد هست. با توجه به 2 جمله الف و ب کدام گزینه صادق است؟ معذرت میخوام، میدونید هتل استقلال کجاست؟ بله البته میدونم کجاست. خب این گفتار خیلی مناسب نیست، ولی خب حالا ببینیم سوال چی هست. در کلام فرد اول وجهه مثبت و در کلام فرد ب وجهه منفی وجود دارد. خب شما کلام فرد اول رو بگیرید، وقتی میگه معذرت میخوام، در اونجا هم گفتیم ببخشید مزاحمتون دارم میشم، اون رو گرفتیم وجهه منفی، یعنی خودش رو دیگه جزء اونها نمیدونه و پس وجه مثبت نیست، وجه منفیه. شماره 1. در کلام فرد الف وجهه منفی
و در کلام فرد به وجهه مثبت، نه فرد به وجهه مثبت در واقع به کار نبرده که خودش رو جز یکی از اون سوال کننده ها بدونه و درستم جواب نداده. پس این جواب نیست. فرد به، بله البته میدونم کجاست. کنش مستقیم کلامی را، کلامی فرد الف را کنش غیر مستقیم تلقی می کند. ببینیم آیا فرد الف کنش مستقیم به کار برده؟ فرد الف سوال به کار برده. میدونید هتل استقلال کجاست، ولی منظورش اینه که آدرس هتل استقلال رو به من بده. آدرس داره میپرسه، پس کنشش غیر مستقیم هست. این هم درست نیست. فرد به موند آخری بس حتما درسته. فرد به کنش غیر مستقیم کلامی فرد الف را کنش مستقیم تلقی می کند. آره این سوال کرده ولی غیر مستقیم آدرس پرسیده. حالا این سوال رو سوال گرفته و yes no question گرفته و جواب داده بله. پس گزینه 4 جواب هست. Which of the following best describes an inference؟ خب ما گفتیم reference is speaker based, inference is listener based. خب حالا تو اینها ببینیم کدومشه. inference گفتیم برداشت ما، تعبیر ما از گفته. Additional information used by a reader or listener. خب تا اینجاش inference هست. گفتیم inference is listener based or reader based. To create a connection between what is said and what must be meant. آره این درسته. همونطور که گفت گوساله کی بود، شنونده پیش خودش اینجوری تعبیر کرد که ها گوشت گوساله کی خواسته بود. این میشه inference. An assumption by a speaker or writer. خب اینجا speaker, writer, assumption اینها میشه presupposition. هیچی دیگه من نمیخونم آخر. An act by which a speaker or writer ما گفتیم inference is listener based. اینجا هم speaker writer میبینم دیگه ادامه نمیدم. Style analysis of speaker meaning and identification of how more is communicated than is said. خب این خیلی به اون صورت انالیسیس نمیکنه. این میتونه یه خورده نزدیک به اینفرنس باشه همون، ولی جواب 1 هست که what is said and what is hidden خیلی مطرح نیست. Words are deictic if their semantic meaning is fixed blank. دایکتیک ها رو گفتیم اشاره‌ایه، متکی به بافت هستند، معرفه هستند. Semantic meaning is fixed even when they are moved within a sentence. با جابجایی واژه در جمله ما سر و کار نداشتیم. But their denotational meaning varies depending on time and or place. ما گفتیم دایتک اکسپرشن ها میتونن مربوط به تایم و پلیس باشند و دیروز امروز یا اینجا آنجا. شاید 2 جواب باشه ها. And can be used to convey the same connotation regardless of their context. نه، ما دایتک اکسپرشن رو گفتیم حتما
context dependent هست not regardless of context. Although they may not retain the same semantic features when used in varying contexts. نه semantic feature عوض نمیشه، فقط در کانتکست interpretation ما عوض میشه. semantic feature ها همون هست. اینجا مؤلفه های معناییش همون مؤلفه های اینجا هست، حالا در هر بافتی به کار برده میشه. پس جواب کدوم بود؟ شماره 2. خب اینجا فصل پراگماتیکس تموم شد. فعلا شما رو به خدا میسپارم. خدا حافظتون.